بعد سایز بندی داره دیگه، هم زنونه دارین هم مردونه. سلام عرض می‌کنم دوستان عزیزم، اینجا مرکز استان کردستان، شهر با صفای سنندج. اینجا میدون اصلی شهر، میدان اقبال در سنندج. میدون کلا محلی‌ها و خود ساکنین شهر بهش میگن میدون اقبال، ولی میدون آزادی اسمشو گذاشتن. در حال حاضر اسمش میدان آزادی هستش، اما خب به میدون اقبال معروفه. و ببینین این آبنماهای قشنگ هم دور میدون درست کردن که واقعا زیبایی اینجا رو چند برابر کرده. و از اون خیابون روبرو که الان ما قراره بریم دیگه بازاره و مستقیم میره به مرکز اصلی شهر که بهش میگن دور میدون، که اونجا هم میدان انقلاب هستش. حالا بریم با هم داخل اون خیابون که حالا من الان ساعتی که اومدم ساعت 10 صبح، به خاطر که میخواستم خیلی شلوغ نباشه. الان یه چند ساعت دیگه این خیابون انقدر شلوغ میشه که دیگه اصلا راه برای رفت آمد دیگه سخت میشه. و دوستان هر سال اینجا یه هفت‌سینی برای قشنگی شهر و مسافرایی که میان میذارن و امسال هم به خاطر اینکه دیگه نزدیک عید فطر و اینا دیگه ببینین هلال ماهو گذاشتن و هفت‌سین هم که چیدن. اینجا همه مغازه‌هایی که هستن همه ببینید سوغات کردستان رو میفروشن، یعنی همجوری ردیف تا اون پایین تمام سوغاتی فروشیه که دیگه همه شیرینی سنتی کردستان و انواع شیرینی‌ها رو به فروش میرسونن.
بگیرش اینوری، بگیرش اینوری. خیلی قشنگه، کار دست همش. عالیه. سایز بودم. اینجا یعنی ببینین مرکز و بازارهای اصلی شهر سنندجه که میره داخل بازارهای محلی سرپوشیده هم هستش که قشنگترینش خودم بازار پارچه فروشا رو خیلی دوست دارم که حالا براتون حتما اونجا هم فیلم میگیرم. دوستان ببینین گیوه یا چی بهش میگن؟ کلاش. کلاش کردستان. کلاش. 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 کلاش مخصوص کردستانه که حالا بریم یکم داخل مغازه رو ببینیم با هم دیگه. این دخترم هست با لباس توفیقی. برو. میدونم چی. سلام علیکم. سال نوتون مبارک. سلام شما مبارکه. آج آقا سال نوتون مبارک. سال نوتون مبارک. خوب هستین؟ خسته نباشین. آج آقا مردم سنندج چقدر مهربون و خونگرمن. چرا؟ یعنی مردم دنیا رو داره. واقعا. خواهش میکنم. هر چی اخلاقش خوب باشه محبت بکنه با مهمانا خوبتره دیگه. بله. شما خودت هم خوب زنده باشین. خوبی از خودتونه. طرفه نمیشه الحمدلله همه مردم ایران خوبن. خدا رو شکر. بله واقعا. ایران وطن ما دیگه ما هم باید با هم خواهر برادر بله دقیقاً. آج آقا چند سال مشغول به این حرفه هستین؟ ما از بچگی تا حالا تقریبا 50 سال 55 سال شغل یعنی همه شغل گیوبافی خانوادگیه که بهتون دوستاشو بیاریم. خانواده.
بعد نخی که باهاش میبافین چه نخیه؟ نخ پنبه‌ایه. نخ پنبه. قیمت کلاشا درست گفتم کلاش یا گیوه قیمتاش از چه چیز شروع میشه؟ از 1 تومن شروع میشه بله. تا 3 تومن. بعد سایز بندی داره دیگه. هم زنونه دارین هم مردونه. 600 تومن 550 تومن زنونه دستی کش. ممنون. ایشالله که برکت باشه واسه کسب و کارتون. زنده باشین. سلامت باشید. سلامت باشین. ممنونم. اینم که گیوه های زنونه است.